آخ مادر، کجا دنبال خوشبختی میگردی؟ کجا دنبال خودت میگردی؟ آخ مادر، که اگه میدونستی که چقدر توی چشمان من زیبایی. آخ مادر، میدونی که هر لحظه ای که پا روی من میذاری، قدم ها تو روی من بر میداری، هر قدم تو من بغل میکنم. همین الان که روی زمین نشستی میتونی حس کنی که چقدر جات پیش من امنه. میتونی حسی که زمین به تو میده، اینکه همیشه همه زندگی همیشه حامی تو بوده، همیشه تو رو نگه داشته. هر اتفاقی افتاده تو زندگی تو همیشه میتونی دستت رو زمین بذاری و منو حس کنی. از زمین فقط برای تو عشق میاد، فقط عشق میاد. و این عشق هیچ وقت با هیچ اتفاقی کم نمیشه، قطع نمیشه. هر وقت احساس ترس کردی، هر وقت احساس تنهایی کردی، دستتو بذار روی زمین و یه دست دیگه تو بذار روی قلبت. ببین که من سیرابت میکنم. ببین اون موج قوی، اون انرژی بزرگی که از سمت زمین به قلب تو روونه میشه مادر. مادر زمین نگهدار توه همیشه، بالاتر از هر ارتباطی که با مادر انسانی خودت داری. تو مادری هم داری به اسم زمین که همیشه مراقبته، که از جون و ریشه خودش داره به تو غذا میده. گاهی وقتا با من وقت بگذرون، کفشاتو از پات در بیار، روی من راه برو، حس کن، یادت بیار اون زمانهایی که بچه بودی و وقت میذاشتی برای با من بودن، برای تو طبیعت بودن، برای اینکه پا برهنه روی زمین بدوی و کیف کنی. فرزند من، فرزند من، منتظرتم. هیچ وقت تو رو تنها نذاشتم. هیچ لحظه ای نبوده که از طرف من حمایت نشده باشی. حتی وقتایی که اینطور احساس کردی، حتی وقتهایی که اینطور فکر کردی، باز هم من اونجا بودم که تو رو نگه دارم، که بهت عشق بدم، عشق بدم.
وجود تو پر از عشق کنم. آخ مادر که اگه میدونستی که چقدر توی چشمان من زیبایی. آخ مادر. و اینو بدون، مهم نیست چقدر یادت میره، چند سال میگذره، لحظه‌ای که به یاد بیاری و خودت رو روی من رها کنی، ما دوباره یکی هستیم. خودت رو رها کن. ما یکی هستیم. ما یکی هستیم.